سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. خب بریم که یه خلاصه‌ای ببینیم که چیکار کردیم تو این صحنه. ببینید من یه فیلمی رو تهیه کردم و حالا این ایده به سرم زد که از سمت جلوی هیولا از زیر زمین بزنه بیرون و اومدم فیلم رو ریورس کردم، معکوس کردم. حالا وقتی خب فیلم برعکس میکنه دیگه مشخصه که فیلم ریورس شده. اومدم توی افتر افکت و اون تک تک چراغای ماشین رو که حالا دنده عقب میگیرن به رنگ سفید در میاد رو اومدم با ماسک کردن انجامش دادم و رنگ چراغ عقب ماشینا رو تغییر دادم. بعد از اون حالا مثلا برای تخریب آسفالت میتونیم چند تا کار انجام بدیم. یکی که تو همون بلندر بیایم و اون شبیه سازی تخریب رو انجام بدیم به همراه اون دود یا همون اسموک، و یا از یه سری استوک فوتیج کمک بگیریم که اون صحنه تخریب رو از قبل حالا توی نرم افزارهایی که مختص این کار مثل هودینی بیان و اون شبیه سازی لازم رو انجام داده باشن که خیلی بخواد طبیعی تر از آب در بیاد. و یه نکته‌ای هم که باید بهتون بگم اینه که من زمستون دوره 0% جلوه ویژه رو آماده میکنم و توی همین کانال یوتیوب و کانال تلگرام بهتون اعلام میکنم که هر کس که تمایل داشت توی این دوره شرکت کنه بهم پیام بده و توی این پکیج آموزشی کلی ویدیوهای خفن و اصولی جلوه ویژه رو میخوام آموزشش رو بذارم. خب بعدش هم که میرسیم به همین ریگ کردن کاراکتر هیولا توی بلندر میام و استخوان گذاریش رو انجام میدم که همینجا هم تو همین پارت قرار ریگ کاملش رو یعنی اون استخوان گذاریش رو براتون آموزشش رو بذارم الان. پس اگه شما هم دنبال اینی که VFX رو توی بلندر و افتر افکت کامل یاد بگیری حتما کانالم رو دنبال کن، لایک و کامنتاتون نره. میریم برای استخوان گذاری این کاراکتر. خب برای ریگ کردن میام و وارد نمای فرانت میشم. از آرماچر یه دونه سینگل بون ساده میارم و توی تنظیمات مربوط به دیتا و کلا این استخوان گذاریاش ببینیم میتونیم از اینجا اسامی استخوانایی که میخوایم اکسترود کنیم رو از اینجا ببینیم و از قسمت اوتلاینر هم اینجا این آرماچر رو میتونیم از اینجا ببینیم که در حال حاضر یه دونه بون اینجا برای ما قرار داره. از قسمت ویوپورت هم اگه روی نیم بزنم میتونم اون نامی که براش مشخص میکنم و ببینم و اینفرانت رو که بزنم میتونم از قسمت جلوی این رو ببینم. ببین توی نمای ساید یا همون رایت و لفت میام این رو میچرخونم. خب و از همینجا میتونم اسمش رو تغییر بدم، مثلا بذارم روت، که از اینجا هم البته ما میتونیم اسامی رو تغییر بدیم. وارد ادیت بود میشم، میخوام اکسترود کنم دیگه. خب شیفت A رو میذارم که یه دونه بون برای من ایجاد کنم و جی رو میذارم اینو میبرم بالا. خب میخوام آره دیگه اینجا داره سلسله مراتب بون ها رو انجام میده. میخوام که این بشه برای قسمت کمرش. خب میام و آلت F رو میذارم که معکوس بشه به سمت پایین، یا اینکه میتونم راست کلیک کنم و از اینجا این تنظیمات مربوط به حالا اینکه همینجا هم ما آلت F رو زدیم میاد و اون استخون رو سریعتر برعکس میکنه. و از اینجا من اسم اینو میتونم بذارم ویست، کمر، و میام روی این مفصل کلیک میکنم. حالا میتونه تو همین نما هم باشه. اکسترود میکنم به سمت بالا. ببین هر کدوم از اینا رو میام و نامگذاریش رو انجام میدم. مثلا برای این یکی ابدومن رو مینویسم قسمت حالا شکمی و از نماهای مختلف مطمئن میشم که توی جهت درست قرار بگیره. ببین این بون با قسمت حالا کمری از همه جاست، ولی حالا مشکلی نیست بعدن کلا ما بخوایم بونهای مختلف حالا برای قسمت لگن و پا و دست و پا اینا انجام بدیم میتونیم جفتشو بگیریم و کنترل پی رو که بزنیم میتونیم روی گزینه کیپ آفست یا کانکت بزنیم که به هم دیگه متصل باشه. اما از همین قسمت ناحیه شکمی رو اگه بیام روی این مفصل بزنم و حالا اکسترود کردن رو شروع کنم، ببین از اینجا میبینیم که اومده و زیر مجموعه این قرار گرفته. این قسمت که برای قسمت سینه هستش اینو من یه خورده بیارم این ورتر و این نما هم ببینیم. ببین من اسکیلش میکنم و جی رو هم میزنم که بیاد به سمت بالا. این رو هم میتونم باز بزرگتر کنم و جی رو بزنم. خب این رو میتونم نامگذاری کنم به چست و بیام ببینم این نما یک اکسترود کنم اینجا برای قسمت ترقوه و در نهایت گردنش
که در نهایت برسیم به سرش. خب این استخوان گذاری انجام میدیم. حالا نحوه چیدمانش، خب این که بخواد دقیق قرار بگیره، این رو من روتیت میکنم که دقیقاً توی این قسمت بر من قرار بگیره. این بیاد یه خورده باز جلوتر. بچه نامگذاری رو من باید اینجا انجام میدادم، اینجا همون باید آرمچر باشه. من از این قسمت باید بیام و این نامگذاری رو انجام بدم. به این نکته دقت کنید که نامگذاری ها اوکی باشه. ببین الان اوکی شد. خب این با این پس فرق داره. این همون میشه آرمچره که برای همش همینه. خب این قسمت برای این دیتاه برای همش همینه و قسمت استخون که اینجا میبینیم میتونیم اینجا نامگذاریش و این حالا ترانسفورم و ایناشو تغییر بدیم. خب این تا اینجا. یه نکته ای هم که بهتون بگم، ببین ما کلا توی استخوان گذاری معمولا کاراکترامون یه فرم و استایل صافی باید داشته باشن که حالا الان این که میبینید یه حالتی هستش که ژست داره. خب بهتر که کلا برای استخوان گذاری حالتی باشه که مطابق به این تصاویری که من براتون قرار میدم، یه حالتی باشه که حالا اون دست و پاها بخواد توی یک راستا قرار بگیره تا اینکه بخواد یه همچین ژستی داشته باشه. این کار رو برای ما سخت‌تر میکنه. مثلا الان برای قسمت دست، این دست سمت چپ و راستش با هم دیگه یکی نیست. خب و همینطور پاها، ببین پاها میزون نیستش توی یک محور و ما مجبوریم که هر کدوم از این دست و پاها رو جدا جدا بیایم و بن‌گذاریش رو انجام بدیم و کارمون رو یه خورده طولانی‌تر می‌کنه. ببین اگه مثلا جایی که یه خورده کج موجه، خب این دلیلش بخاطر اینه که کلا این ژستی که خب این داره به این شکله. الان مثلا من برای قسمت دستش، خب که از همین قسمت ترقوه میتونم بگیرم، از همینجا بخوام این رو اکسترود کنم، میتونم بیام از همین ای رو بزنم خب اکسترود بشه، یا اینکه میتونم بیام و کنترل زد بزنم و از همین شیفتی بگیرم همین رو بهش روتیت بدم. ببین پرنت هم هست. خب و به جای اینکه حالا بخوام اون کار رو انجام بدم، بذار توی این نما باشیم که از نمای تاپ هم باید این رو ببینیم. ببین برای قسمت بازو من جی رو بزنم، خب از نمای جلو هم باید این رو ببینیم و از همینجا میتونم ال آرم رو بهش بدم و مثلا نقطه هند. خب البته خب اینم باز لازم نیست نقطه هندش. خب ولی خب ال و آر همون میشه لفت و رایت، چپ و راستش. خب این میشه قسمت چپش و از این میام و اکسترود رو انجام میدم. خب این برای قسمت ساعدش. اینجا نامپد نقطه رو که بزنید سریعتر میتونید این رو پیدا کنید. برای اینجا هم میام و این نام رو بهش میدم. ببین از این نما هم ما باید این رو ببینیم. خب من جی رو میزنم که بیاد تا اینجا. خب برای قسمت مچ دستش حالا فرق داره یه خورده. این باز بیاد جلوتر از نمای بالا، این رو هم ببینم و یه اکسترود برای قسمت مچ دست از نمای جلو که بخواد حالا اینجا انگشتان تقسیم بشه. اینم برای دستش و از همینجا هم میتونم بیام و ببین برای بند انگشتش بذار بالا این رو انجام بدیم. دو تا بون کافیه. خب اینا دیگه نمیام حالا نامگذاریش انجام بدم، زیاد این قسمت برای من مهم نیست و هر کدوم از اینها رو باید بیایم و تنظیماتش رو انجام بدیم. این برای انگشت اشاره و این البته باید بیاد جلوتر. بذار از این نما ببینم. اوکی یه ذره پایینتر و به اینم اوکیه. این یکی هم اکسترودش رو انجام میدیم و تنظیمش میکنیم.
انگشتان دست چپش. خب میریم برای دست راستش و از این من یه شیفتی میگیرم کپی بشه و میچرخونم که بیاد و روی این ناحیه قرار بگیره. خب از نمای بالا هول میدیم به سمت داخل که بره این تو. به نظر که اوکیه. ببین اون چی بود؟ ال آرم هند بود. خب این میشه پس آرم هند. وقتی که ما یه مدلی داریم که خب این جستش درسته، خب که بخوایم به این طریق نیم هر کدوم رو جدا جدا انجامش بدیم، چون حالت قرینه در نمیاد. من میتونم مثلا از اینجا ایکس رو بزنم و اون حالت اینکه بخوایم همزمان هم برای دست راست و چپش رو بزنیم فقط روی مدلی انجام میشه که بخواد دست راست و چپش قرینه همدیگه باشه. خب میتونیم بیایم و اگه اون حالت بود که این حالت الان نیست، میتونیم از قسمت نیم بیایم و اتو نیم رو بزنیم که این خودش میاد و اتوماتیک اتو نیم لفت و رایت رو برام انجام میده که دیگه نیازی نباشه این کار رو انجام بده. ولی خب این یه حالتی که سخت ترین حالتشه که بخواد کلی زمان از ما بگیره و حالا ما دیگه انجامش میدیم دیگه. خب برای این یکی هم میشه آر هند. خب که اینجاش برای مچ دست من دارم به این بالی هم نگاه میکنم که یادم نره اینم هند بود دیگه. آره از اینجا جهتش باید اوکی بشه. این هم دوباره مثل همون میایم و بندمند انگوشش رو اوکی میکنیم. مثلا الان این برای انگوشش هستش اوکیه. این یکی باید بیایم و توی نماهای مختلف حالا تنظیمش کنیم. ببین این رو اینجوری. این هم از این. الان این هم آره اوکی. خب برای قسمت دومش میتونم از این بیام و شیفتی رو بزنم. خب نمای بالا از اینجا بخوام شروع کنم، تیل و ببینم آره از همینجا اوکیه. خب که بخوام این تقسیمات رو انجام بدم از اینجا بخواد قرارگیریش درست انجام بشم توی نماهای مختلف باید این کار رو براش انجام بدیم. نمای تاپ خوبه دیگه اوکیه. و برای قسمت پا هم میتونم از این شیفتی رو بگیرم. خب میشه ال لگ، همین ال لگ و اینم این انقدر تو هم شد دیگه قشنگ نمیشه دید. از این بر پایین و در نهایت اینجا. این هم میتونید نامگذاریش رو انجام بدید. من دیگه نامگذاریش رو الان دیگه انجام نمیدم. حالا شاید جلوتر باز یه ویرایشی توی نامگذاریش انجام بدم. خب برای قسمت انگشتان پا هم میایم مثل همون انجام میدیم. خب 3 تا انگشت پا داره و کار ما رو سریعتر و راحت‌تر میکنه. ببین کافی اینا رو بیارم بالاتر کمک بگیرم. ببین از این نما و نمای بالی هم که از اینجا نمیشه دید.
اینطوری میتونم انجامش بدم. خب و برای پای چپش هم میام و میشه آر لگ برای نامگذاری. خوب این تا اینجا اومده، این هم بیاد این هم تا اینجا و ببینم از یه خورده این ورته. خب برای اعضای بدن رو انجام دادیم و میریم برای این قسمت. خب من از این شیفتی میگیرم میارمش پایین. قسمت اینو بزنم که قسمت ابرو رو باید اوکی کنم. خب بیام اینجا آیبرو، شیفتی میارمش پایین. اینجا میتونیم قرارش بدیم دیگه. خب و یه شیفتی هم از این میگیرم، این برای قسمت چشماش. خب بره داخل left eye، این هم بیاد اینجا یه خورده این ورتر. خب اینو راسته من باید یه آر هم میزدم. خب و این یکی هم شیفتی یه خورده به سمت داخل و برای چشماش بذار اینجا ببینیم. رایت آی، اینم برای قسمت چشماش و توی این نما این یه خورده بکنم اوکی. ولی خب قسمت یه خورده این ورتر شیفتی اسکیلش میکنم میارمش پایین برای قسمت دماغش. از همین نما ببینم دیگه، این برای قسمت دماغش. ببین از اینجا میتونم ببینم نویز. خب و پس این برای دماغش باید یه ذره بچرخه. خوبه. و برای فکش این یه خورده بزرگ شه. قسمت فک میتونیم یه این قسمت هم یه چیزی قرار بدیم و اینجا هم میتونیم باز یه استخون بذاریم. خب خب از نمای بالا این بیاد وسط، این هم اینجا. الان اوکیه و میمونه اینکه بخوایم ادغام کنیم این استخون رو به بدن، یعنی باید معرفیش کنیم. من میتونم بیام و روی کل بدن بزنم. خب این چرا اسمش اینه؟ ببین کل بادی، روی کل بادی زدم و شیفت رو نگه می‌دارم روی این، کنترل پی رو میزنم. ببین میام و ویت اتوماتیک ویت رو میزنم. خب این کاری که انجام میدم اگه همچین خطایی داد، ببین این خطا رو که اگه داد
این دلیلش به خاطر اینه که شما باید حالا یا بیاید اون مشتون رو دسیمیت کنید که از همین قسمت مودیفایرها، مثلا قسمت جنریت و دسیمیت، از اینجا میتونید دسیمیت رو بزنید که اون مشتون اوکی بشه، و یا اینکه از همینجا هم من وارد ادیت مود میشم و ام رو از روی کیبورد میزنم و بای دیسنس رو که اینجا بزنم برای من 2000 رو خورده واسه من ورتکس رو ریموو میکنه. این کارو که انجام بدید و بیاد دوباره این کارو انجام بده، کنترل پی رو که بزنم، الان برای من اوکی میشه و اون خطای رفع میشه. خب حالا وارد حالت پوز مود که بشم، ببین جی رو که بزنم الان برای من کاملا ریک شده و میتونم این دست و پاها ایناش رو حرکت بدم. کنترل زد میزنم و برمیگردم. خب یعنی قبل از اینکه بخوام ریگش رو انجام بدم باید یه چند تا کار توی این قسمت بون ها انجام بدم. ببین اگه اصلا قسمت پوز مود بیام و حرکت انجام بدم، میبینیم که به این بافت بدنش متصل نیست چون کنترل زد زدم. خب بعد این قسمت ها رو با هم دیگه وصل کنیم. من این نقطه رو بزنم که بیاد و روی این فوکوس بشه. ببین الان این روتی که اینجا داریم، خب توی این قسمت قرار داره. ببین مثلا برای لگ اینجاست، خب این قسمت به هم دیگه وصله. ببین قسمت بالایی، خب این قسمت اینجا رو باید وصل کنیم به کمرش، و قسمت دومش چی؟ جاهایی که پرنت نیست رو، مثلا قسمت پاها رو باید وصل کنیم به قسمت کمر. خب که در نهایت اگه این دوتا هم با هم پرنت نیستن به هم دیگه باید متصلش کنیم. خب ببینید توی حالت ادیت مود میام و این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنم و کیپ آفست. این خطچینی که بر من شکل میگیره یعنی به هم دیگه الان متصل شده. خب و این یکی رو هم میام و کیپ آفست میزنم، همینطور اینا رو. ببین در نهایت من اومدم اون کمر رو به این قسمت روت وصل کردم که به هم دیگه همش کانکت بشه و به هم دیگه ربط پیدا کرده باشن. خب این قسمت رو هم چون اومدیم اکسترود کردیم دیگه به هم دیگه وصله. ببین از قسمت ترقوه اومدیم و شیفتی گرفتیم، این خدچینایی که میبینید به این قسمت ترقوه متصله، یعنی اون ارتباطی که داره از همین قسمت ریلیشن هم میتونیم ببینیم. ببین از همین قسمت ریلیشن که به کدوم، مثلا به چست وصله، یعنی به قسمت قفسه سینه. خب هر کدوم از اینا رو که شما بزنید، ببین مثلا این یکی چیه، به ویست وصله. خب این قسمت زده که به قسمت پایینی وصله، خب که در نهایت قسمت پایینی من به روت وصله. هر کدوم از اینا پرنت شده و اون نوار خدچینایی که میبینید از اونجا مشخصه. مثلا قسمت تیل رو اینجا ببینیم که به کمر وصله که همین الان این کار رو براش انجام دادیم. خب پس این کارم که انجام دادیم، من ببینم کنترل زد تا کجا زدم که الان دوباره بخوام این نیمو بردارم. خب بذار یه امتحان کنیم. اوکی الان اوکی شده و این اینجا، اینم که کلش و اون روتی هم که اونجا قرار داره برای کلشه. ببین خب نکته که وجود داره، ببینید من توی کانال تلگرام یه ویدیو گذاشتم راجع به همین کاراکتر که قسمت ویت پینت رو میخوام بهتون بگم. اگه هنوز توی کانال تلگرام بچه عضو نیستید، من لینکش میذارم تو قسمت دیسکریپشن، حتما عضو بشید. دوره های آموزشی که میخوام در آینده براتون بذارم، حالا تو یوتیوب هم اعلام میکنم، ولی خب میخواد که ثبت نام کنید باید تو تلگرام بهم پیام بدید. خب یه بخشی داریم، ببین من لازم وارد آبجکت مود بشم و روی این بادی بزنم و ویت پینت. خب این بخش ویت پینت رو من الان ببین روی هر کدوم از این بون هایی که اومدم و اکسترود کردم، خب این تک به تک بون ها که نامگذاری کردم، گفتم نامگذاریش مهمه. مثلا همین قسمت آر لگ، یعنی لگ که همش میشه پا و آر همون رایت میشه مخففش رو زدم، آر لگ یعنی پای سمت راستش. خب ویت پینت میاد و اون شدت و تأثیری که بون روی بافت بدن داره رو از اینجا از قسمت درا، اگه افترا رو حالا بزنید میتونید تاثیرش رو بیشتر کنید که من مثلا اینجوری میتونم رنگ آمیزش رو انجام بدم، تاثیرش رو تا قسمت ساق پا هم بیشتر کنم، ولی خب این قسمت مختص رون پاشه. خب و از اون طرف اگه اینجا سابترکت رو بزنم میتونم بیام و کمش کنم. خب پس میام و دونه دونه چک میکنیم اگه جای ایراد داشته باشه. مثلا این برای قسمت چیه؟ برای قسمت انگشتان پاشه. خب میرم بالاتر، مثلا قسمت تیل، دومش، برای دومش هم بررسی میکنم. ببین دومش رو هم میایم و تک به تک بررسی میکنم که اوکی باشه و اگه جای ایراد داشته باشه باید رفعش کنیم. و میریم حالا بالاتر قسمت، ببینم کجا رفت.
این هم باز قسمت دست سمت راست و چپش ببین اوکی هست، تا حدودی تونسته این رو اوکی کنم. و اون جاهایی که رنگش قرمزه یعنی شدتش بیشتر تاثیر گذارش، و هرچی رنگش رنگ ملایم‌تر و به سمت آبی که میره یعنی خنثی. خب آبی خنثی و سبز ملایم‌تره، قرمز یعنی شدتش بیشتره. خب من کجاها رو میخوام؟ من قسمت بالایی، ببین قسمت مثلا فک و ایناش، خب که من اون سری هم ممکنه که اینجاها یه سری ایرادا وجود داشته باشه و بخوایم که رفعش کنیم. خب این قسمت برای اینجا اوکیه. قسمت بالا، قسمت فکش هم اوکیه. خب ببین تأثیری که اینجا وجود داره. یه لحظه من این رو، این نقطه رو بزنم و بیاد روی این قسمت. الان این چرخشی که داشت آدم و نامپد نقطه رو زدم که بیاد روی تمرکز بده روی این قسمت. خب ببین قسمت نویزش، دماغش. خب ببین قسمت دماغ رو اینجاها نیازی نیستش. خب یا میتونم باز یه تاثیراتی اینجا وجود داشته باشه، ولی بهتر که بیام و این قسمت رو ببین میام و حذف میکنم. خب مثلا اگه قسمتی روی این قسمت شاخاش وجود داشته باشه میام و با کمک همین سابترک میام اون رنگ‌آمیزی رو انجام میدم و تاثیرش رو میگیرم. خب قسمت ببین برای قسمت چشمه سمت راستش خب یه تأثیری اینجا وجود داره که نمیخوام، پس میام این رو پاک میکنم. اگه ببینم اینجا هم تأثیری وجود داره هستش، ببین یه رنگ ملایم آبی من اینجا دارم میبینم، میام و سابترک رو میذارم که اگه بخوام چشم سمت راستش رو تغییر بدم، حرکتش بدم، دیگه نیاد روی این شاخش تأثیر بذاره. پس کامل میام اینجا پاکش میکنم. خب که چیزی نمونه. و چشم سمت راست و چپش کجا رفت؟ آره ببین برای این یکی هم یه تأثیراتی اینجا وجود داره که باید بیایم و این رو پاک کنیم. حتما باید این کار رو انجام بدیم. خب این برای ابرو، ببین حتی برای ابرو هم یه تأثیراتی اینجا وجود داره. باز این بهتره، اون چشمه خیلی بود. اینجا هم همینطور میام و اصلاحش میکنیم. قسمت هد، این که برای قسمت خب سرشه. خب این هیچی، ما با قسمت هد کاری نداریم. یه دونه قسمت گردن داریم که این رو باید توی ریگ انجام بدیم و ببینیم که اوکی هست یا نه. اوکیه، یه تاثیراتی اینجا داره. و دیگه چیا رو میخواستیم بدونیم؟ خوبه اگه ایرادی هم داشته باشه دوباره میایم و بررسیش میکنیم. ببینیم برای اینکه ببینیم چی به چیه اینجا. مثلا این قسمت فکش، خب ببین به این شکل الان اوکیه. این قسمت هم حالا مثلا برای زمانی هستش که یه چیزی میخواد بخوره و از این قسمت میتونیم انجامش بدیم که حالا قسمت شاخش رو هم میتونه درگیر کنه. خب یعنی کلا وقتی یه چیزی داره میخوره میتونه قسمت شاخش رو هم قسمت بالایی رو هم درگیر کنه. خب برای قسمت چشش که اومدیم اوکیش کردیم، ببین چشم سمت چپش میتونه مثلا به سمت پایین بره، مثلا پایین نگاه کنه یا بالا رو. خب اینجوری ما میتونیم انیمیتش رو انجام بدیم. خب قسمت ابرو رو اینجا داریم، ببین میتونه اخم کنه یا کلا ببنده چشمشو. خب این کار رو میتونیم انجام بدیم. و قسمت دماغش مثلا میخواد یه چیزی رو حس کنه، یه بوی رو میخواد حس کنه، از اینجا میتونیم این کار رو انجام بدیم. خب حالا این قسمت صورتش بود. قسمت دست و پاهاش هم که از اینجا داریم میبینیم. نکته ای که بسیار مهمه اینه که ما نمیایم همینجوری مثلا بخوام یک کی فریم اینجا اضافه کنم و مثلا توی فریم 50 بخوام این دستش رو به این شکل تکون بدم. خب ما نمیایم این کار رو به این شکل انجام بدیم. خب میایم از مفاهیم IK پول تارگت استفاده میکنیم و الان بهتون میگم. ببین من میتونم بیام و از قسمت دومش شروع کنم. خب تو حالت پوز مودم. خب ببین این سلسله بونایی که اینجا من براش تعیین کردم، همین بون آخری که اینجا وجود داره، باید بیام و توی حالت ادیت مود ازش یه شیفتی بگیرم و این رو بذارم بالا. ببین آلت پی رو میذارم که کلر پرنت بشه که کامل ازش جدا بشه. و اگه مثلا تو قسمت اوتلاینر پیداش نمی‌کنم این بونو، حتما ببین دقت کنید و نامپد نقطه رو میزنید که از اینجا پیداش کنید. اینه اسمش رو میذارم IK و لفت و رایت که نداره، یه دونه چیز دیگه، یه دونه تیل، IK تیل. خب
یه دونه دوم داریم دیگه، لفت و رایت نداریم. اگه برای دست پا میایم و لفت و رایتش رو تعیین میکنیم. خب میرم روی این یکی و اینجا، البته بذارید که اینور هم بیام و قسمت ادیت مود از این میتونم یه دونه اکسترود بگیرم، ببین توی محور Z، و اینجا هم آلت پی رو میذارم که کلر پرنت بشه. این هم بخوام جداش کنم و این رو اسمش رو میذارم پول تیل. خب یه دونه آیکی داریم و یه دونه هم که پول. تو قسمت پوز مود میام و اینجا ببین قسمت آخر، حالت پوز مودم و قسمت آخر میام و اینورس کینماتیک یا همون آیکی رو انتخاب میکنم. اینجا باید بهش معرفی کنم. اگه بیام همینجا جی رو بخوام بزنم این به این نحوه، خب باید بهش بنها رو معرفی کنم و اینجا این رو تارگت اول رو روی آرمیچر میذارم، استخوان کلی. این بن رو آیکی رو سرچ میکنم، همین که نامگذاری کردم. ببین نامگذاری خیلی مهمه، روی این قسمت قرارش بدم. خب تا اینجا تا یه حدودی اومده و این رو تا اینجا تشخیص داده، اما باید که بیایم اینجا دوباره من این رو روی آرمیچر میذارم و این رو روی پول تیل میذارم. حالا از قسمت چین میام و این سلسله ها رو انتخاب میکنم. ببین چند تا میشه، فکر می‌کنم 5 تاست. ببین این رو شما میاد میشمارید که چند تا استخون تا اینجاست و این پولی که اینجا وجود داره این حکم خیلی مهمی رو برای ما داره. این رو من میبرم بالا. خب تا اینجا من بردم بالا و این که حالا به این وضع در اومده میتونیم از قسمت پول انگل بیایم و اصلاحش کنیم. خب مثلا این رو روی منفی 120 میتونم بذارم. ببین اتفاقی که میفته این دیگه، اگه بیام به این طریق انیمیترش رو انجام بدیم خیلی نرم میاد و اون دومش رو میتونیم حرکتش بدیم. خب بذار ببینم، میتونیم این رو 145 میتونیم قرارش بدیم و با حرکت دادن این قسمت پول میتونیم یک انیمیشن روونی رو از این دومش داشته باشیم. ببین چقدر تفاوت داره. این آیکی که ما انجام میدیم میتونه این حالت رو برای ما انجام بده که بخوایم این دوم رو خیلی قشنگتر و روونتر بخوایم انیمیتش رو انجام بدیم. خب این آیکی تارگت و این پول تارگت، این هم برای مثلا حالا جابجاییشه. خب یه جاهایی بخوایم جابجاییش رو انجام بدیم میتونیم این کار رو انجام بدیم. ببین برای قسمت دست و پاهاش هم دقیقاً به همین نحوه باید دوباره بریم توی ادیت مود. میتونم بیام شیفتی رو بگیرم و اینجا قرارش بدم آلت پی که کلر پرنت بشه و اسم این رو ببین تغییرش بدم به اینجا دیگه، چون چیز داریم لفت و رایت رو داریم IKL هند. خب و اینجا یک سرود من میزنم و آلت پی اینم کلر بشه. ببین اینو میبرم بالاتر. خب اسم این رو هم میذارم پول و این نامگذاریش. خب اینجا پوزموت دوباره همون IK هند رو انتخاب میکنم و پول دو تا فکر میکنم، آره 2 تا یا 3 تا، 3 تا، آره 3 تاست اینجا. الان اینه اون گیرنده ای که اینجا وجود داره. ببین الان دستش رو چقدر قشنگتر میتونیم از اینجا بگیریم و بکشیم. ببین حالتی که وجود نداره، یعنی الان آیکی که اینجا وجود نداره ببین به این شکل. خب یعنی خیلی بد برای ما میاد این کار رو انجام میده، ولی خب اگه بیام این کار رو انجام بدیم، این یکیه، این کاری که بیام انجام بدیم ببین به این شکل میتونیم بیایم و خیلی قشنگتر انیمیشن رو انجام بدیم. به اینم بستگی داره اینو کجا بذارید. هر جا که اینو بذارید، این آرنج رو که شما در نظر بگیرید، مثلا از همون طرف میاد حالا میخواد یه مشتی بزنه یه دستی تکون بده، این رو شما مثلا این قسمت رو پول تارگت در نظر بگیرید و از قسمت مچ دست این میشه چیز IK، این میشه IK که بخواد حالا از این ور تکون بخوره و اون هم میشه پول تارگت. خب و پس اینه دیگه. ببین اینجاست. این رو الان من یه تنظیمات خیلی قشنگتری رو بهتون میگم که دیگه هر سری، چون الان ریزه خب نمیشه اینو دید. ببین هر سری من دستم میخوره به این یکی و نمیتونم به خوبی این کار انجام بدم و این رو میتونیم انجام بدیم. ببین اگه باز زاویه‌اش اشتباه بود از اینجا میتونید باز زاویه‌اش رو اوکی کنید. خب میتونیم مثلا روی منفی حالا خورده‌ای بذاریم اگه زاویه‌اش اشتباه بود. خب فعلا خوبه، میتونیم باز زاویه‌اش رو ببین تغییر بدیم. برای این یکی
برای این یکی هم روی ادیت مود کو اینا و از همین باز شیفتی رو میگیرم میذارمش اینجا. آلت پی حتما کلر پرنت رو باید بزنید و اگه نزنید درست عمل نمیکنه. خب این میشه پس آر. خب البته بذار ببینم اونو چون آیکی اول نوشتم دیگه مرتب آره دیگه اینجوری بزنم و هند. خب و از این میام و یه اکسترود میگیرم. خب آلت پی کلر پرنت جی به سمت بالا و این رو هم پول آر و هند رو اینجا براش قرار میدم. خب حالا میتونه روی این باشه، اگه مچ دست رو بونش رو انجام ندادید میتونه روی این هم باشه. خب کلا از مچ دست بهتر میتونه انجام بشه، ولی خب از قسمت ساعد هم میتونید این کار رو انجام بدید. خب روی پوز مود، خب حتما روی پوز مود قسمت آخر آیکی معرفی میکنیم. خب اینجا آیکی رو میزنیم و رایت. خب دوباره اینجا و اینجا پول رایت اینجا میزنیم. خب یکی دو تا سه تا رو اینجا زدیم. الان این هم ببین این خطچین زردی که اینجا میبینید همون برای آیکی. خب این رفته قسمت پایین، ببین اینه ها. خب ببین زرده نیست، این زرده رو نباید بچرخونی، این رفته پایین که ببین اینجا اگه این رو این بزنم ببین آیکی رو ما باید بونی که نامگذاری آیکی داره. ببین اگه اینجا من بیام دوباره این نامگذاری رو فعال کنم، کجا بود؟ نیم. ببین این آررستی که اینجا وجود داره برای مچ سمت راسته که من نامگذاری کردم، این رو نباید تکون بده. باز هم تاکید میکنم. خب اما این نمیشه آیکی، میبینی اینجا هم زدم نقطه رو زدم آیکی رو ما حتما باید بیایم و آیکی رو تکون بده. ببین الان این تکونه شاید قشنگتره و به این هم بستگی داره. اینو تکون میدید و از اینجا ببین دوباره من دستم اشتباه خورد اونجا، این میشه برای قسمت آیکی و این پول هم برای تنظیمات اونجاست. خب زاویهش هم باز از اینجا میتونیم مثلا تغییر بدیم، مثلا میتونم روی سی بذارم. خب این رو باید با آزمون و خطا انجام بده. ممکنه که یه کاراکتری رو شما ریگ کنه که اصلا این کاراکتر نباشه، اونجا توی اون موقعیت باید زاویه رو انجام بده. حالا میتونه منفی باشه، میتونه مثبت باشه، یعنی مثبت سی منفی سی. این قسمت چین لیت هم گفتم روی سه تا زدم، یعنی از مچ دست تا اونجا سه تا با خودش میشه سه تا مفصل رو انتخاب کرده و میره بالا. خب برای پا هم ببین در حالت عادی که اینجوریه و برای پا هم باید مثل دست و دومش باید این کار رو انجام بدیم. ببین اینجا ما چون دیگه بر قسمت ساق پا رو داریم، همین رو من میام این کار رو انجام میدم. خب یعنی اون قسمت مچ رو دیگه نداریم. خب شیفتی میگیرم. البته میشه اینجا یه دونه اکسترود کرد و اوکیش کرد و آلت پی کلر پرنت آن نامگذاریشو بذار سریعتر انجام بدم. ببین این میشه لفت، البته آیکی و لگ. خب برای این یکی به سمت جلو و کلر پرنت جی رو میذارم بیاد به سمت جلو، حتما زانو به سمت جلو و این میشه پول لفت دیگه. آره و لگ. خب این یکی حتما پوز مود و آیکی آرمچر استخون رو معرفی میکنیم. آیکی لگ کو اینا دوباره معرفی استخون و پول. اینو باید هی چند بار که شما چیز کنید دیگه براتون اوکی میشه. ببینید پول لگ، این که هند 90 بزنید چون دیگه کلا عجیب غریب میشه. خب چند تا میشه؟ 3-4 تاست. آره تا قسمت لگن. خب این قسمتی که الان این ایراد پیدا کرده، خب این برمیگرده به همون. ببین اینجا ویت پینتی که ما براش در نظر گرفتیم، خب اینو پیدا میکنیم. این برای قسمت روته. ببین این روتی که این استخونی که این پایین گذاشتیم دقیقاً برای اینجاست. خب بچه‌ها این ایراد پیدا کرده بود و به این نکته دقت کنید که اگه استخون روت اینجا گذاشتین از این بافت فاصله بگیره و اومدم کلا یه سری بنگذاری رو انجام دادم و الان اوکی شد. خب الان من اومدم که چیز کنم. ببین الان جی رو که بزنم، بذار خود برم عقب‌تر، برای پای سمت راست و چپش رو انجام دادم و اینجا جی رو که بزنم ببین به این شکل بر من در میاد و این هم میشه پولش آیکی و پول تارگتش. خب به این شکل اومدم و این رو در آوردم. اینم که کلا روتشه.
پس به این نکته دقت کنید و این هم که برای دستشه و اومدم این رو بالاتر قرارش دادم و اینم برای قسمت دومش. اما بعد از اینکه آیکی و پول تارگت رو انجام بدیم، حالا برای کنترل بهتر اینکه بخوایم اینا رو هندل کنیم، خب برای دست پا بخوایم اینا رو خیلی قشنگتر این کار رو انجام بدیم، میتونم بیام و شیفت A رو بزنم و از قسمت empty مثلا برای قسمت دوم میتونم یه دونه اسفیر بیارم و بذارمش اینجا، یه خورده بزرگ کنم و روی استخون روی حالت پوز مود. خب از اینجا روی قسمت بون این استخونه که برم قسمت ویوپورت دیسپلی، خب میام از اینجا یه کاستوم آبجکت، یه دونه شیپ. خب ما باید یه دونه شیپ براش انتخاب کنیم که من روی همین قطره شکونه میذارم و همین آبجکت امتی رو اینجا انتخاب بکنم. ببین به محض اینکه این کارو بیام انجام بدم و انتخابش کنم، میاد و برای من اون بون رو از اینجا حذف میکنه. حذف کردن یعنی تبدیلش میکنه به همین امتی که اینجا براش قرارش دادم و میتونم این رو حتی اسکیلش کنم، بزرگش کنم و حتی میتونم رنگش رو هم تغییر بدم. خب روی همین پوزبون کالر که بزنم مثلا میتونم این رو به رنگ قرمز تغییرش بدم و حالا برای این که بخوام خیلی راحت تر این انیمیت رو انجام بدم میتونم بیام و جی رو بزنم که خیلی راحت‌تر این شیپ رو، این اشکال هندسی که براش انجام دادم رو اینجا بتونم ببینم. خب برای قسمت‌های دیگه‌ش هم میتونم این کار رو انجام بدم. اما برای قسمت پولی که اینجا وجود داره، ببینم درست زدم، الان من نقطه رو بزنم، آره پول تیل. خب برای پول تیل میتونم بیام و روی دوباره برگردم اینجا، یه تکست بیارم و اسمشو بذارم، من اینجا کیبورد رو نمیبینم، تیل. خب این رو بذارمش مثلا اینجا و روی همین میزنم پول تیل دوباره اینجا. ببین میتونم حتی نوشته هم بیارم و رنگش رو هم به قرمز تغییر بدم. میتونم بچه این رو دیگه پاک کنم و باش کاری نداشته باشم و از اینجا روی پوز مود که بزنم، ببین این همون پولمونه. خب برای حالا انیمیتش و از اینجا میتونم این کنترل رو داشته باشم و اینجا هم که براش نامگذاری رو انجام بدم. حالا برای این یکی روی پوز مودیم، خب میشه این دیگه. ببین آیکی رو باید انتخاب کنم. ببین اینجا نامگذاری آیکی رو من انتخاب کردم و از اینجا دوباره روی این قسمت میزنم، میتونم بزرگتر کوچیک‌ترش کنم. ببین رنگ دوم قرمزه، میتونم رنگ این رو تغییر بدم. میتونم بیام و رنگش رو حالا به آبی تغییر بدم و برای این قسمت هم میتونم بیام و یه دونه تکست بیارم و LL رو اینجا بنویسم، پای چپش میشه دیگه، آره. و از اینجا نه این پول این رو روی این قرارش بدم و رنگ این رو هم باز به آبی تغییرش بدم. ببین این میشه قسمت پول و از اینجا هم ما این رو داریم که میتونیم این کار رو انجام بدیم. ببین برای بقیه جاهاش هم میام این کار رو انجام میدم. برای این یکی هم میام و این رو انتخاب کنم با همون رنگ آبی. ببین اینجوری مثلا اینجا RL و پوز مود پولش کو اینا، این رو روی اینجا قرارش میدم و به رنگ آبی. برای دست ها هم استخون دست، برای دست میتونم رنگش رو به زرد تغییر بدم. میخوام هر کدوم رنگش فرق داشته باشه. خب برای این یکی هم میام و همون رو انتخاب کنم و رنگ زرد. برای قسمت پول ها اینجا LH رو نوشتم و روی استخون درسته پول الهند و روی این رنگ زرد. و برای این دستش و برای پل اون دستش هم میام و همین رو میزنم روی رنگ زرد دیگه. این هم برای ما اوکی. ببین الان روی پوز مود که برم، خب هر کدوم از اینها یه شیپی داره به همین راحتی. این هم برای قسمت پلش خیلی قشنگ ما تونستیم این کار رو انجام بدیم. خب برای این قسمت، خب این قسمتی که میخواد بشینه، ببین اینجوری میخواد بشینه و آره میخواد بپره و بشینه، این هم میتونیم به شیپ بدیم. من میخوام شیپ این رو کلا
متفاوت باشه و میام و از empty یه دونه کیوب میارم، اینو میذارمش اینجا. خب پوز مود همین قسمت ویست کمر، میام و شیپش رو به این کیوب تغییر میدم. میتونم رنگش رو روی سبز بذارم. ببین الان این خیلی قشنگ بر ما اینجا قرار داره. و برای گردنش، خب جاهایی که حالا زیاد استفاده میشه، ببین برای این قسمت ببینم گردن رو انتخاب کردم، آره نیک. برای این هم میتونم بیام، بذارید این رو هم حذف کنم. ببین میتونم بیام و حالا یه دونه سیرکل اینجا داشته باشم، بذارمش اینجا و این رو روی پوز مود شیپ این و رنگش رو هم، اینو میتونم رنگش رو ببین روی کاستوم کالر ست که بزنم خودم میتونم تعیین کنم. خب از همینجا میتونم رنگش رو به صورت دلخواه رنگی که میخوام روی همین قرارش بدم که حالا به این رنگ در بیاد. الان این برای قسمت گردنشه. خب و برای قسمت چشم و فک هم میشه این کار رو انجام داد. خب این هم میتونید شیپی خودش رو بذارید دیگه، این رو خودتون میتونید انجامش بدید. پس الان ما ریگ کامل رو برای این انجام دادیم و میتونیم انیمیتش کنیم. ببین من حتی میتونم اینجا روی این اتو کی فریم بزنم و اینجا یه اسپیس بزنم و اینجا یه حرکتی انجام بدم و یه پلی رو که بزنم اینطوری میاد و بر ما اینجا یه انیمیتی رو داره. و هر کدوم از اینا رو که خواستم میتونم بیام و بهش کی فریم بدم که مثلا توی کی فریم بعدی بخواد حالا پاشو حرکت بده اینا، که اینها رو باید توی یه پارت دیگه انجام بدم. الان ویدیو هم طولانی شد، اما همونطور که گفتم دوره 0200 جلوه ویژه رو به زودی آماده میکنم و هر کسی قصد شرکت تو این دوره رو داشت میتونه بهم پیام بده. حالا آماده که شد بهتون اعلام میکنم. حتما از مزیت‌های دوره اینه که ارتباط مستقیم با من دارید و برای رفع اشکال میتونید پیام بذارید، مستقیما با خودم در ارتباط هستین و خیلی دقیق ما بررسی میکنیم و گام به گام حالا هر صحنه‌ای که هست میتونه همین صحنه باشه و صحنه‌های دیگر رو من براتون قرارش میدم و گام به گام با هم دیگه پیش بریم که چجوری میتونیم یک صحنه جذابی رو خلق کنیم. ببینید بچه‌ها، یکی از نکات مهمی که باید رعایت کنیم و بهش دقت کنیم، خب حالا روی سیستم‌های معمولی میایم و جدا جدا هر کدوم از صحنه‌ها رو میتونیم درست کنیم. مثلا قسمتی که حالا آسفالت داره تخریب میشه رو جدا میایم اون شبیه سازی رو انجام میدیم و ازش خروجی میگیریم، خروجی ترانسپرنت شده میگیریم و مثلا برای همین قسمت کاراکتر هیولا که بخواد حالا اون ماشین هم بگیره، که البته خب این هم این که چجوری بخواد اون حالا وسیله نقلیه رو برداره و اینا، این خودش نیاز داره که مفصل بهتون توضیح بدم. خب چون زمانی که میاد و اون ماشین رو برمی‌داره، مثلا قبلش اون ماشین هایده، پنهانه، یعنی ما باید بیایم از اون وسیله نقلیه چند بار حالا دوپلیکیت کرده باشیم، کپی گرفته باشیم که هر جا که بخواد حالا اون زمانی که پرت میکنه اینا، اون زمانی که برمیداره به اون بون مثلا یکی از انگشتاش وصله. خب و زمانی که میخواد پرت کنه ماشین هایت میشه، پنهان میشه و دوباره یه دونه، یعنی همون ماشینی که ازش کپی گرفتم رو میاد و پرت میکنه. خب حالا نیاز داره که کامل مفصل بهش پرداخته بشه. خب داشتم روی سیستم‌های معمولی رو میگفتم، میایم این یه تکنیکی داره، به هر حال باید با روشش آشنا باشید. میایم جدا جدا، مثلا توی افتر افکت میایم لایه لایه اینا رو با هم دیگه تو قسمت کامپوزیت انجام میدیم که من توی دوره جلوه ویژه حتما اینو بهش میپردازم که چجوری بتونیم حتی توی سیستم‌های معمولی هم بهترین خروجی رو توی، مثلا به نظر میاد سنگینه ولی سنگین هم نیست و میتونیم اینا رو جدا جدا به صورت لایه لایه که در نهایت توی افتر افکت میخوایم همه رو با هم دیگه ادغام کنیم انجام بدیم. یعنی صحنه همونه ولی هر سری میایم که خیلی سبک بخوایم این کار رو انجام بدیم که خیلی هم سریع بخواد به نتیجه برسه و نتیجه خوبی هم میتونیم برسیم. خب پس اینا رو حتما توی آینده بهتون توضیح میدم و تا یه ویدیوی دیگه میبینمتون.